guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another episode of English class with Learn and Enjoy. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به جلسه دیگه ای از درس زبان انگلیسی از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. و اما ما یک بخش دیگه به درس‌های زبان انگلیسیمون اضافه کردیم که از این جلسه شروع میشه. تدریس کتاب 504 absolutely necessary words in English، کتاب 504 واژه معروف. و اما در خیلی از کانال ها ممکنه که این کتاب تدریس شده باشه ولی به انتها نرسیدن یا حالا روش های مختلف. به هر حال ما تصمیم گرفتیم که تدریس این رو هم براتون بگذاریم. و اما شیوه کارمون به این صورت هست که کلمات رو هر درس در واقع 12 کلمه داره و کل کتاب 42 یونیت داره، 42 فصل داره که مجموع میشه 504 واژه. در هر درس ما این 12 کلمه رو با هم میخونیم. بعد از هر کلمه شما phonetic transcription یا آوانگاری کلمه رو خواهید دید. دقت کنید که در کتاب این آوانگاری یعنی طرز تلفظی که نوشته شده در واقع استاندارد بین المللی نیست. گاهی اوقات نویسنده های محترم علائم جدیدی حالا ابداع میکنن یا علائم خاصی که در کل دنیا رایج نیست رو ممکنه استفاده کنن. اما مرجع من برای تدریس این کتاب و همچنین تلفظها لانگمن دیکشنری هست و من تلفظهای امریکن، اکسنت امریکن رو براتون میگذارم. پس ما کلمه رو با هم یاد میگیریم، تلفظش رو با هم یاد میگیریم، معنیهای مختلفی که برای یک کلمه ممکنه داشته باشید رو میخونیم و بعد روی مثالها کار میکنیم. در مثالها ممکنه اصطلاحات، عبارات و فعلها و حروف اضافه خاصی باشن که نیاز به توضیح داشته باشن. حتما براتون توضیح میدم. پس ما فقط به 12 کلمه درس ها اکتفا نمی کنیم بلکه ممکنه در هر مثال شما مطالب جدیدی رو هم یاد بگیرید. در پایان هر درس ما 2 بخش داریم. یک بخش یک ریدینگ هست، یک متن کوتاهی هست که در اون متن تقریباً تمام کلماتی که در درس خوندیم به کار رفته و شما میتونید کاربردش رو ببینید. ترجمه درس رو هم یا روی تخته یا در دسکریپشن پایین درس ها براتون قرار میدیم که بتونید معنی اون متن رو هم داشته باشید. و در قسمت پایانی تمرین های درس رو میذاریم که این تمرین ها شامل جملاتی هستن به صورت جای خالی و شما باید اونها رو با کلماتی که در هر درس یاد میگیرید پر کنید. برای راحتی کار شما ما فایل PDF کتاب و لینک دانلود کتاب رو در کانال تلگراممون قرار دادیم. میتونید به راحتی دانلود کنید و زمانی که درس رو میخوایم شروع کنیم شما اون صفحه مربوط رو باز کنید و خیلی راحت متن رو بخونید. اگر هم پرینت گرفتید که خب میتونید یادداشت‌هاتون رو، نوت‌هاتون رو کنار اون مطالب بنویسید. پس با من همراه باشید که در پایان این 42 جلسه به جاهای خوبی میرسیم. دایره لغتتون وسیع میشه و کلی اصطلاح و عبارت رو به شکل کاملا کاربردی یاد میگیرید. So, let's get started. خب دوستان میریم که درس رو با هم شروع کنیم. اولین درس از کتاب 504 واژه کاملا ضروری در انگلیسی. روال کارمون این هست که من براتون کلمات، بعدش تلفظ، سینونیم یا توضیح، دفینیشن، معنی کلمات یا هم معنیشو براتون می نویسم و بعد مثال های کتاب رو هم نوشتم. یعنی در واقع اون چیزی که شما تو کتاب دارید رو من نوشتم، اما یک تفاوت داریم. این بخش یعنی فونتیکی که من براتون نوشتم فونتیک استاندارد هست. اون فونتیکی که شما در کتاب 504 واژه میبینید فونتیک استاندارد بین المللی نیست. گاهی اوقات میان یه سری علائم جدید برای نشون دادن صداها درست میکنن، در بعضی کتابا میذارن. اما این فونتیکی که من براتون نوشتم از لانگمن دیکشنری سرچ کردم و تلفظ امریکن هست نه بریتیش. پس دقت کنید این فونتیک رو شما هر جا ببینید یا بخواید استفاده کنید همه میتونن بخونن و بفهمن. خب من هر کلمه رو 3 بار تکرار میکنم، توضیحات لازم رو میدم. ممکنه در مثال ها نکات ریزی باشه که بهش اشاره میکنم، براتون توضیح میدم اگه مطلب خاصی باشه و معنی مثال ها و جملات رو با هم خواهیم داشت. The first word, abandon, abandon, abandon. خب این کلمه یک فعل هست. Abandon is a verb
The stress is on B sound. abandon. و میبینید که این علامت که ای برعکس هست ما بهش میگیم شوا، صدای یک ای کوتاه رو داره. abandon نمیگیم abandon. It means desert. desert. quit. leave without planning to come back. خب abandon به معنی ترک کردن هست، تخلیه کردن هست. desert اینو حواستون باشه یه معنی داره خب بیابان، یه معنیش هم به عنوان فعل به معنی تخلیه کردن جایی رو رها کردن و رفتن. مثلا ممکنه بشنوید یا شنیده باشید تو متنی دیده باشید a deserted island، یه جزیره متروکه، یعنی ترک شده کسی توش نیست. quit هم به معنی ترک کردن و رها کردن هست. leave باز ترک کردن. without planning to come back بدون اینکه برنامه برای برگشتن داشته باشیم، یعنی که داریم میریم، ترک میکنیم. Let's look at the examples. When Roy abandoned his family, the police went looking for him. زمانی که روی ترک کرد خانوادش رو، پلیس رفت به جستجوی او. یه بار دیگه حالا درست ترجمه میکنم، این کلمه به کلمه بود. زمانی که روی خانواده‌اش را ترک کرد، پلیس به جستجوی او رفت. look for، فعل look for رو داریم، یه phrasal verb هست، فعلی که دو قسمت داره. look for به معنی جستجو کردن یا دنبال چیزی یا کسی گشتن هست. Next example. The soldier could not abandon his friends who were hurt in battle. سرباز نتونست ترک کنه دوستانش رو که در جنگ زخمی شده بودند، آسیب دیده بودند، مجروح شده بودند. پس سرباز نتوانست دوستانش را که در جنگ زخمی شده بودند ترک کند. Example C. Because Rose was poor, she had to abandon her idea of going to college. خب این because رو ما زیرا یا چون زیرا معنی نمی کنیم، چون ما دلیل چیزی رو که نمیگیم. اینجا میتونیم بگیم چون به این دلیل که روز فقیر بود. She had to، فعل have to داریم که این گذشتهش هست. have to به معنی باید، مجبور شدن. She had to abandon her idea. مجبور شد ایدهش رو برای رفتن به کالج کنار بگذاره. اینجا نمیتونیم بگیم ایدهش رو ترک کنه، یعنی از ایدهش دست برداره، اون رو کنار بگذاره. پس اینطوری ترجمه کردیم. چون روز فقیر بود مجبور شد که ایده رفتن به دانشگاه رو کنار بگذاره. Word number 2. Keen. خب میبینید این علامت که آی و 2 نقطه هست صدای ای کشیده رو نشون میده. کلن حالا من اینو در طول درس هم ممکنه چندین بار تکرار کنم. هر وقت شما بین 2 اسلش، که در واقع ما صدا رو بین 2 اسلش می‌نویسیم، حرفی دیدین که 2 نقطه کنارش بود، اون حرف صدای بلند یا کشیده رو نشون میده. Keen. It means sharp, eager, intense or sensitive. sharp به معنی تیز هست. این تیز هم تیز در واقع برندگی رو میگه، هم تند و تیزی رو میتونیم بگیم. مثلا فلانی خیلی تیزه، آدم تیزیه، نمیبره که آدم تیزیه یعنی باهوشه. eager به معنی مشتاق. intense یعنی شدید. sensitive به معنی حساس. معنی keen همه اینها هست. Now let's look at the examples. The butcher's keen knife cut through the meat. The butcher's keen knife cut through the meat. خب the butcher یعنی قصاب. Butcher's keen knife، کارد تیز قصاب، گوشت رو برید. ببینید cut یعنی بریدن، قطع کردن. cut through یعنی از وسط چیزی رد شدن. خب وقتی میگیم cut through، ما وقتی میخوایم گوشت رو ببریم قطعا این چاقومون باید از وسط گوشت رد بشه دیگه. ولی دیگه اینجا نمیتونیم بگیم وارد گوشت شد، داخل گوشت شد. پس cut through the meat منظورمون همینه که گوشت رو برید. Example B. My dog has a keen sense of smell. Keen sense of smell یعنی سگم حس بویایی قوی داره. کین رو اینجا ما قوی معنی میکنیم، یعنی بینیش حساسه نسبت به بو، سنسیتیوه. کین sense of smell، حس بویایی قوی داره. Example C.
Bill's keen mind pleased all his teachers. خب اینجا کلمه pleased رو دقت کنید. این please لطفاً نیست، pleased فعل هست به معنی خوشنود کردن، خوشحال کردن، راضی کردن. mind هم به معنی ذهن هست. Bill's keen mind یعنی ذهن مشتاق بیل همه معلمهاش رو خوشحال کرد، خوشنود کرد. Next word. Word number 3 is jealous. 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 خب میبینیم که استرسش یعنی تاکید ما روی قسمت اول کلمه است. Jealous. Jealous. و اینجا باز تکرار میکنم و قطعاً بارها این رو خواهید دید. کلماتی که آخرشون او، یو، اس دارن، این کلمات معمولاً صفت هستند و این او، یو، اس آخر رو به شکل شوا و سه میخونید، یعنی اس میخونید. مثال های زیادی داریم. delicious, famous, generous. همه اینا او، یو، اس دارن و همشون صفتن و اون آخر رو اس میخونیم. So, jealous means to be afraid that one you love might prefer someone else or wanting what someone else has. خب jealous رو شاید معنیشو بدونید، شنیده باشید، به معنی حسود هست. کسی که حسوده چه شخصیتی، چه ویژگی داره؟ Afraid that one you love یعنی میترسه از این که one اینجا یعنی کسی که شما عاشقشید might prefer someone else ممکنه شخص دیگه یا ترجیح بده. معمولا اونایی که عاشقن حسودن دیگه ها. یا این که حالا کسی که کلا تو زندگی حسوده، نه تنها در مورد یک شخص یا عشقش. wanting what someone else has یعنی اون چیزی رو که کس دیگه داره میخواد. فلانی یه ماشین خرید، منم اونو میخوام. فلانی نمیدونم فلان چیزو خرید، منم اونو میخوام. اینجا میشه حسادت دیگه، معنی حسود. Look at the examples. A detective was hired by the jealous widow to find the fiancé who had abandoned her. خب a detective یعنی یک کاراگاه was hired استخدام شد by the jealous widow توسط بیوه حسود. widow به معنی بیوه است. بیوه به کسی میگیم که یا همسرش فوت کرده یا حالا شاید هم به نوعی اونو ترک کرده، رها کرده دیگه. اینجا jealous widow. یک کاراگاه استخدام شد توسط بیوه حسود to find the fiancé. fiancé یعنی نامزد، برای اینکه نامزدشو who abandoned her که اونو ترک کرده بود پیدا کنه. خب این جمله مجهول هست. حتما بعداً جملات مجهول رو خواهید خوند. جملات مجهول در زبان انگلیسی خیلی استفاده میشن و برعکس در زبان فارسی ما معمولاً تمایل داریم که جمله ها رو به شکل معلوم بگیم. یعنی به جای اینکه بگیم یک کاراگاه استخدام شد توسط بیوه حسود ما تو فارسی میگیم که بیوه حسود یک کاراگاه استخدام کرد. خب یعنی مشخصه که چه کسی رو استخدام کرده. پس این خیلی مهمه، خصوصا برای دوستایی که ترجمه دارن میخونن. زمانی که شما میخواین متن رو ترجمه کنید، سعی کنید جملات مجهول رو هر جا که امکان داره به شکل معلوم معنی کنید. این یکی از تکنیک های ترجمه هست. خب پس ما اینجوری میگیم بیوه حسود یک کاراگاه استخدام کرد تا نامزدش که او را ترک کرده بود را پیدا کند. این میشه یک ترجمه شسته رفته. Example B. Although my neighbor just bought a new car, I am not jealous of him. Although یعنی اگرچه همسایم. Just it means in a short time from now or before now. Just یعنی مدت خیلی کوتاهی. میتونیم اینجا معنیش کنیم به تازگی. اگرچه همسایم به تازگی یک ماشین جدید خریده، اما من به او حسادت نمی کنم. I'm not jealous. دیگه نمیتونیم بگیم من حسود نیستم نسبت بهش. این ترجمه خیلی دیگه تحت لفظی و لغت به لغته. میگیم اما من به او حسادت نمی کنم. And the last example. Being jealous, Mona would not let her fiancé talk with any other cheerleaders. خب چجوری این رو معنی کنیم؟ Being jealous, Mona would not. در واقع فاعل این جمله مونا هست. به این صورت باید بگیم که چون مونا حسود بود، being jealous یعنی حسود بودن. چون مونا حسود بود،
اینجا she دیگه اگه الان بخوام بگم she would not let her fiancé میشه نامزدش. به نامزدش اجازه نمیداد. let به معنی اجازه دادن هست. به نامزدش اجازه نمیداد که با هیچ یک با هیچ یک از چیرلیدر ها صحبت کنه. و اما چیرلیدر چیه؟ اگر اهل دیدن فیلم های خارجی باشید، فیلم های انگلیسی خصوصا، میبینید که معمولا در مسابقات بسکتبال، در مسابقات راگبی or امریکن فوتبال یه سری دختر جوان هستن که با این چیزای زرق و برقی میرقصن و تشویق میکنن و همه رو در واقع به هیجان و تشویق کردن تیم وامی دارن. به اونا میگن چیرلیدر. خب تخت رو پاک کنم و با 3 کلمه دیگه زود برمیگردم. Word number 4, tact, tact, tact. It means the ability to say the right thing. خب tact به معنی کیاست، مردمداری یا ملاحظه کاری هست. توی جمله ها ببینید کاربردش رو بهتر متوجه میشید. The first example, my aunt never hurts anyone's feelings because she always uses tact. My aunt, عمم یا خالم، هرگز never hurts anyone's feeling. احساسات دیگران رو hurt یعنی آسیب زدن، ولی برای احساسات ما نمیگیم آسیب، میگیم جریحه دار کردن. پس خالم یا عمم هرگز احساسات دیگران رو، احساسات کسی رو جریحه دار نمی کند because she always uses tact. چون او همیشه از کیاست، از مردمداری استفاده میکنه، یعنی هوشش رو به کار میبره تا احساسات بقیه رو جریحه دار نکنه. Example B. By the use of tact, Janet was able to calm her jealous husband. By the use of، دقت کنید من این کلمه رو use نخوندم، use. It's a noun. اسم اینجا فعل نیست. از کجا بفهمیم اسمه؟ چون بین the و of اومده. معمولا کلماتی که بین the و of میان اسم هستن و اسم use میشه use یعنی استفاده. By the use of tact، با استفاده از تفکرش، کیاستش، Janet was able، جنت توانست calm her jealous husband، شوهر یا همسر حسودش رو آروم کنه. Next example. Your friends will admire you if you use tact and thoughtfulness. یعنی دوستان شما will admire you، به شما احترام خواهند گذاشت، شما رو تحسین خواهند کرد. admire به معنی تحسین کردن. دوستانتان شما رو تحسین خواهند کرد if you use، اگر به کار ببرید tact and thoughtfulness، از تفکر و تدبیر. tact به معنی تدبیر هم است، از تدبیر و تفکر استفاده کنید. پس گفتیم دوستانتون به شما رو تحسین خواهند کرد اگر از تدبیر و تفکر استفاده کنید. Next word is oath. oath. خب این او و یو اینجا صدای او رو به ما نشون میده و این علامت صدای ث. قبلا داشتیم در درس حروف ث. A promise that something is true or a curse. 2 معنی مختلف داره. یک معنی oath به معنی سوگند یا قسم هست و معنی دیگرش به معنی دشنام و ناسزا، a curse. The first example. The president will take the oath of office tomorrow. خب president یعنی رئیس جمهور. رئیس جمهور فردا سوگند اداری یاد میکند. oath of office دیدین که رئیس جمهورها وقتی میخوان در سر کار بیان باید سوگند یاد کنن که به اون میگیم the oath of office. B. In court, the witness took an oath that he would tell the whole truth. court به معنی دادگاه. در دادگاه شاهد took an oath. خب دقت کنید که اینجا فعلی که با oath میاد قسم خوردن یا سوگند یاد کردن take هست. هم تو جمله بالا دیدیم the president will take the oath و اینجا داریم took گذشتهش took an oath یعنی در دادگاه شاهد قسم یاد کرد، سوگند یاد کرد that he would tell the whole truth که
تمام حقیقت را بگوید. این whole که WH هست به معنی تمام یا کل حقیقت هست. The third example. When Terry discovered that he had been abandoned, he let out an angry oath. وقتی که تری فهمید، discover به معنی کشف کردن، اما تو اینجور جمله معنی فهمیدن هم میده. When Terry discovered that، وقتی تری فهمید که he had been abandoned، ترک شده، یعنی دوستاش ترکش کردن یا همه اونو ترک کردن، he let out an angry oath. angry که یعنی عصبانی، از روی عصبانیت دشنام داد. حالا ما چجوری اینو گفتیم دشنام داد؟ let out یعنی گذاشت بیاد بیرون، یعنی از دهنش خارج بشه دیگه. خب پس let out an angry oath یعنی که از روی عصبانیت فحش داد، دشنام داد، ناسزا گفت. Word number 6 is vacant. vacant. A اول رو با صدای A میخونیم، A دوم رو به شکل شوا میخونیم. vacant. It means empty or not filled. And the stress is on the first syllable. استرسش قسمت اوله، یعنی میگیم vacant. از اول محکم میگیم. Empty or not filled به معنی خالی، جایی که پر نیست، خالی هست. The first example. Someone is planning to build a house on that vacant lot. یعنی شخصی داره برنامه ریزی میکنه، داره نقشه میکشه که یک خانه بسازد. کجا؟ On that vacant lot. lot به معنی زمین، توی اون تکه زمین خالی. پس اینجوری ترجمه میکنیم. شخصی قصد دارد، داره برنامه ریزی میکنه، یعنی قصد داره دیگه. شخصی قصد دارد در آن زمین خالی خانه‌ای بسازد. Example B. I put my coat on that vacant seat. خب seat ای بلند هست، sit نیست. sit یعنی نشستن، seat یعنی جا، صندلی. I put my coat. من کتم رو روی اون صندلی خالی گذاشتم. I put my coat. Example C. When the landlord broke in, he found that apartment vacant. He found that apartment vacant. So, when the landlord broke in, he found that apartment vacant. خب landlord یعنی صاحب خونه، صاحب خانه. زمانی که یا وقتی که صاحب خانه وارد خانه شد، که البته break in که اینجا past tenseش broke in هست، یعنی با زور وارد خانه شدن، یعنی که در رو بشکنیم بریم تو. پس break in رو میتونیم اینجوری معنی کنیم. وقتی صاحب خانه با شکستن در وارد خونه شد، he found that apartment vacant. او آپارتمان را خالی یافت. find به معنی پیدا کردن تو این حالت، یعنی که با آپارتمان خالی مواجه شد. آپارتمان را خالی یافت. خب دفتر پاک میکنم و با کلمات بعدی برمیگردم. Word number 7. Hardship. Something that is difficult to bear or a difficulty. Hardship اسم هست به لحاظ دستوری، یعنی چیزی که تحملش سخته. bear something این تحمل کردن. is difficult to bear تحملش سخته. یا خود کلمه difficulty یعنی دشواری، سختی. The first example. The fighter had to face many hardships before he became champion. خب fighter یعنی جنگجو، کسی که می جنگه، مبارزه میکنه. اون مبارز یا جنگجو قبل از این که قهرمان شود، من دارم این تیکه رو اول معنی میکنم، اما اگر بخوایم کلمه به کلمه بریم، میگیم جنگجو مجبور بود. فیس یعنی مواجه شدن، مواجه بشه با سختی های زیادی، دشواری های زیادی قبل از این که قهرمان شود. حالا اگر بخوایم به فارسی روان ترجمه کنیم، میگیم جنگجو قبل از این که قهرمان شود مجبور بود با دشواری های زیادی مواجه شود یا روبرو شود. Example B. Abe Lincoln was able to overcome one hardship after another. خب Abe Lincoln اسم شخصی است. Abe Lincoln می توانست، was able یا قادر بود، می توانست overcome یعنی غلبه کردن، به چیزی غلبه کردن.
بر مشکلات غلبه کنه one after another، یعنی یکی پس از دیگری. خب پس اینجوری ترجمه میکنیم. ایب لینکلن قادر بود بر مشکلات یکی پس از دیگری غلبه کند، یا میگیم فائق آید. بر مشکلات فائق آمدن هم میگیم تو فارسی. Example C. On account of hardship, Bert was let out of the army to take care of his sick mother. On account of hardship یعنی به دلیل دشواری، به دلیل سختی. Bert was let out of the army. اینجا جمله مجهوله، ما اینجوری معنی میکنیم که به برت اجازه داده شد. Bert was let یعنی بهش اجازه دادن. به برت اجازه داده شد که از ارتش، اجازه خروج از ارتش داده شد تا از مادر مریضش مراقبت کنند. پس اینجوری بگیم که برت به دلیل سختی اجازه یافت که از ارتش خارج شود تا از مادرش مراقبت کند. مادر مریضش، مادر بیمارش مراقبت کند. Next word is gallant. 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 It means brave or showing respect for women. Gallant به معنی شجاع، دلیر، یا کسی که به نسبت به خانم‌ها احترام زیادی برای خانم‌ها قائل، احترام زیادی به خانم‌ها می‌گذاره. The first example, the pilot swore a gallant oath to save his body. خب pilot یعنی خلبان. swore past tense swear هست، اینجا معنی قسم خوردن. ما میتونیم بگیم swear an oath، یا قبلا داشتیم take an oath یعنی سوگندیات کردن. gallant oath سوگند شجاعانه یاد کرد، سوگند دلیرانه یاد کرد. To save his body. خب دقت کنید body with U and double D means your best friend, your close friend. این body با بدن فرق داره. body با U نوشته میشه، double D داره به معنی رفیق. یعنی خلبان سوگند دلیرانه یاد کرد، سوگند شجاعانه یاد کرد که دوستش را نجات دهد، رفیقش را نجات دهد. Next example. Many gallant knights entered the contest to win the princess. خب contest یعنی رقابت. Knights with K at the beginning به معنی شوالیه. یعنی شوالیه های شجاع زیادی وارد رقابت برای به دست آوردن شاهزاده خانوم شدند. مثل فیلم رابین هود دیگه، یه رقابتی بود که هر کی برنده بشه با اون شاهزاده ازدواج میکنه. And the last example, Ed is so gallant that he always gives up his subway seat to a woman. خب اینجا معنی دوم رو داریم استفاده میکنیم، یعنی احترام قائل بودن برای خانم ها. میگه که اد به قدری so gallant، به قدری برای خانم ها احترام قائل است که he always gives up his subway seat، که همیشه صندلی متروی خودش رو به یک خانوم میده. gives up یعنی ترک کردن، یعنی از صندلیش بلند میشه، صندلیش رو ترک میکنه که یه خانومی بشینه. پس اینجوری ترجمه میکنیم که اد به قدری برای خانوم ها احترام قائل است که همیشه صندلی متروی خود را به یک خانوم میدهد. خب همچنان با من بمونید، هنوز 4 کلمه دیگه داریم. Word number 10, data. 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 خب نمیگیم دیتا، میبینید که اینجا شوا داریم. دیتا. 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 دیتا یادتون باشه که خودش جمع هست. دیتا رو ما در فارسی بخوایم معنی کنیم، اونجوری که تو فارسی میگیم دیتا، داده ها در واقع معنیش میکنیم و مفردش میشه datum، ولی معمولا این کلمه به شکل جمع به کار میره. So data means facts or information، به معنی اطلاعات یا واقعیات، یا همون واقعیات اطلاعات که ما بیشتر با مفهوم اطلاعات به کار میبریم. The first example, the data about the bank robbery were given to the FBI. یعنی اطلاعات مربوط به about این درباره، ولی اینجا منظورمون مربوط به سرقت بانک. اطلاعات مربوط به سرقت بانک، robbery یعنی سرقت بانک، به FBI داده شد یا در اختیار FBI قرار گرفت. و FBI هم که میدونید پلیس فدرال آمریکاست. Federal Bureau of Investigation مخفف این کلمه هست. Example B. After studying the data,
we were able to finish our report. یعنی ما توانستیم گزارشمان را کامل کنیم، تمام کنیم، به اتمام برسانیم پس از مطالعه اطلاعات. یا اینکه میتونیم همینجوری بگیم پس از مطالعه اطلاعات ما توانستیم گزارشمان را کامل کنیم یا تمام کنیم. Example C. Unless you are given all the data, you cannot do the math problem. خب این جمله رو دیگه ما باید قطعاً اول تیکه دومش رو بیاریم معنی کنیم در ترجمه. Unless یعنی مگر. تحت لفظی میشه مگر اینکه شما داشته باشید تمام اطلاعات رو، شما نمیتوانید مسئله ریاضی حل کنید. پس میبینید که اینجوری اصلاً معنی نمیده. باید بگیم شما نمیتوانید مسئله ریاضی رو حل کنید. پرابلم اینجا مشکل نیست، به معنای مسئله است. مسئله ریاضی رو حل کنید مگر اینکه تمام اطلاعات رو داشته باشید یا تمام اطلاعات به شما داده شده باشد که ما میگیم داشته باشید. خب پس میبینید در بعضی از جملات ما مجبوریم و الزامیه که بخش دوم جمله رو بیاریم و اول معنی کنیم در ترجمه. Number 10. Unaccustomed. همونطور که میبینید اینجا استرس روی صدای که هست و من که رو محکم تر میگم. Unaccustomed. خب accustomed to به معنی عادت داشتن به چیزی هست، ولی unaccustomed to که معمولا با preposition to میاد به معنی عادت نداشتن به چیزی. Not used to something یعنی به چیزی عادت نداشتن. خب مثال رو ببینیم با هم. Coming from Alaska, Claude was unaccustomed to Florida's heat. یعنی کلود که، این که رو خودمون اضافه میکنیم، کلود که کلود که از آلاسکا آمده بود، یا اهل آلاسکا بود، به گرمای فلوریدا عادت نداشت. was unaccustomed to. مثال بعدی. The king was unaccustomed to having people disobey him. خب disobey یعنی سرپیچی کردن، پیروی نکردن. میگه که پادشاه عادت نداشت مردمی داشته باشه که از او سرپیچی کنند یا از او پیروی نکنند یا از او اطاعت نکنند. And the last example. Unaccustomed as he was to exercise, Vic quickly became tired. خب ما اینجا فاعلمون که ویک هست رو اول معنی میکنیم. میگیم ویک که به نرمش یا به ورزش عادت نداشت به سرعت خسته شد. این هم از این کلمات. 2 کلمه دیگه مونده که بنویسیم و درس رو تموم کنیم. Word number 11. Bachelor. خب این علامت صدای چه رو نشون میده دیگه. Bachelor. میتونید این هر دوتا در واقع این ای اینجا و او به شکل شوا خونده میشه و میتونید حتی این ای رو نخونید. Bachelor نمیگیم. یه ای خیلی کوتاهیه که حتی شنیده هم نمیشه. Bachelor. A man who has not married. خب به مردی که ازدواج نکرده میگیم bachelor. He's a bachelor. For example, my brother took an oath to remain a bachelor. یعنی برادرم قسم خورد که مجرد بماند. Example B. In the movie, the married man was mistaken for a bachelor. یعنی در فیلم مرد متأهل married یعنی ازدواج کرده دیگه، مرد متأهل با یک فرد مجرد اشتباه گرفته شد. He was mistaken. اشتباه گرفته شد. And the third example. Before the wedding, all his bachelor friends had a party. یعنی قبل از ازدواج، قبل از عروسی، همه دوستان مجردش یک مهمانی گرفتند. معمولاً در کشورهای اروپایی آمریکایی رسمه که قبل از عروسی دوستای مجرد برای اون عروس و داماد مهمونی میگیرن و به این مهمونی میگن bachelor party یعنی مهمونی مجردی. And the last word of today's lesson. Qualify.
to become fit or show that you are able. become fit یعنی مناسب شدن، درخور شدن. در واقع یعنی صلاحیت پیدا کردن. و معنی دومش هم همونه. show that you are able یعنی نشون بدید که میتونید کاری رو بکنید. پس باید صلاحیتتون رو نشون بدید. Look at the examples. I am trying to qualify for the job that is now vacant. یعنی من دارم سعی میکنم برای شغلی که الان vacant خالیه، یعنی کسی تصدی نکرده اون شغل بلا تصدی، واجد صلاحیت شوم. من دارم سعی میکنم برای شغل خالی، برای شغلی که الان خالی است، واجد صلاحیت شوم. Example B. Since Pauline can't carry a tune, she is sure that she will never qualify for the girls' chorus. دقت کنید CH رو اینجا که میخونیم. chorus همون گروه کور هست. Since از آنجایی که پولین، خب carry a tune یعنی خوب آواز خوندن یا تون صدای رسایی داشتن. از آنجایی که پولین نمیتواند خوب آواز بخواند یا صدای رسایی ندارد، she is sure that she will never qualify. او مطمئن است که هرگز که هرگز برای گروه کور دختران صلاحیت پیدا نمی کند، شایستگی پیدا نمی کند. And the last example. You have to be taller than 5 feet 5 inches to qualify as a policeman in our town. خب این علامت 5 که یه خط بالاش داره 5 feet میخونیم، 5 فوت و 5 اینچ که در واقع اگر به سانتیمتر بخوایم بگیم it's about 165 centimeters، حدود 165 قد 165 یعنی 1 متر و 65. خب میگه که شما باید قدتون بیش از یا بلندتر از 5 فوت و 5 اینچ باشه یا حالا 165 سانت باشه تا به عنوان یک پلیس در شهر ما صلاحیت پیدا کنید یا واجد صلاحیت بشید. خب دوستان، این کلمات درس 1 از کتاب 504 واژه بود. در انتهای درس یک ریدینگ داریم که من اون ریدینگ رو براتون میخونم و شما میتونید تمام 12 کلمه‌ای که در این درس خوندیم رو در اون ریدینگ ببینید و مثل همیشه تمرین‌های درس رو فراموش نکنید که حل کنید و در جلسه آینده در ابتدای درس میتونید پاسخ اونها رو ببینید. خب دوستای عزیزم، رسیدیم به بخش ریدینگ درس 1. اسم ریدینگ هست My Brother the Gentleman. من متن رو براتون میخونم، روی تختم میتونید ببینید و همونطور که گفتم در این متن کلماتی که در درس یاد گرفتیم به کار رفتیم. The story of Sir Walter Raleigh, who spread his cloak on the ground to keep Queen Elizabeth from the hardship of crossing a muddy puddle, can qualify that nobleman for an award as a man of tact and good breeding. My brother Kenny, a bachelor with a keen interest in history, was impressed by that anecdote and thought he might demonstrate his excellent upbringing in a parallel situation. Accordingly, he decided to abandon his subway seat in favor of a woman standing nearby. Although unaccustomed to such generous treatment, the young woman was pleased to accept Kenny's kind offer. However, her jealous boyfriend swore an oath under his breath because he thought my brother was flirting with his girlfriend. I don't have any data on the number of young men who get into similar trouble as a result of a gallant gesture, but it's probably 1 in 1,000. Poor Kenny, he pointed to the now vacant seat. خب متن رو با هم خوندیم و ترجمه اون رو هم میتونید در قسمت دسکریپشن درس ببینید و اما یادتون نره تمرین هایی که در پایان درس براتون میذاریم رو حتما حل کنید.
12 کلمه جدید رو یاد گرفتیم. شاید بعضی هاشون براتون تکراری بوده باشه، شاید بعضی از کلمات رو با معنی های دیگه دیده باشید، اما اینجا خب استفاده های مختلف و کاربردهای مختلف کلمات رو دیدید و یاد گرفتید. یک کاربرد بسیار مهم این مجموعه درس های ما برای دوستانی که خصوصا علاقه‌مند به ترجمه هستند یا دارن درس مترجمی میخونن، همونطور که دیدید ما جاهای جمله ها رو نوع دیگه‌ای ترجمه کردیم. هم اومدیم کلمه به کلمه و تحت و لفظی ترجمه کردیم و بعد ترجمه کامل و شسته رفته رو من براتون گفتم. پس خیلی بهتون کمک میکنه که بتونید متوجه بشید و خودتون بتونید کار ترجمه رو انجام بدید. حتما درس های ما رو دنبال کنید تا در پایان 42 جلسه 504 واژه به جای خیلی خوبی برسید. So, till next session, take good care of you and goodbye.